هر نشست و یک برنامه درستی رو تنظیم خواهند کرد، بشه اون اهداف رو مجددا بازنگری. برنامه نمی‌نویسن، مجلس برنامه رو نوشت. خب این جناب زاکانی فرصت 4 دقیقه‌ای جناب عالی از خودشون. بسم الله الرحمن الرحیم. امام رحمت الله علیه حکم اول از همه شغل برای همه جوونا طبق اون رشته‌ای که خوندن خارج از اون نباشه و همینطور حق مسکن که برای زوجهای جوان خیلی دغدغه و مشکل ساز هستش و خیلی چیزای دیگه‌ای هم هستش، داشتن حق بیان آزاد. مهمی که میتونه رشد بده که بعضی وقتا یک فناوری وجودش اندازه بسیاری از. خیلی متشکرم جناب آقای پزشکیان. جناب آقای جلیلی فرصت 4 دقیقه جناب عالی از هم تمام شد. تو جلسه اول نمیشه در موردش نظر داد، اما تا اینجا آقای جلیلی، آقای قالیباف و آقای پزشکیان حرفای خوبی زدن. باید ببینیم تو جلسات آینده و مخصوصا مناظره دوم که باز هم اقتصادیه اونجا چی میگن. این که ما عرض کردیم در شعارمون که یک جهان فرصت، این واقعی است. به نظرم آقای قالیباف بتونن گزینه خوبی باشن. بعد خانوار در همه ابعادش خب این دیده شده. بله ممکنه یه جا اولویت اصلی اقتصادی یک اگر بخوایم دو مرتبه بهش اشاره بکنیم ثبات اقتصاد، جلوگیری از تورم و مهار تورم از رشد تولید. این سه تا مسئله است. اقتصادی کرد. شما که الحمدلله موضوع دانش و